برای درست کردن ساندویچ مرغ فوق‌العاده خوشمزه همراه اکوکوک باشید. داخل تابه کمی روغن بریزید. یه دونه پیاز نگینی رو تفت بدید. نصف پیمانه فلفل دلمه رنگی رو هم اضافه کنید. یه سینه مرغ آبپز و ریش شده، یه پیمانه قارچ خرد شده، ادویه ها نمک، فلفل، زردچوبه، یه قاشق غذاخوری رب، کمی سس کچاپ و سس خردل اضافه کنید. نصف پیمانه آب مرغ هم بریزید و چند دقیقه هم بزنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. روی مواد کمی پنیر پیتزا بریزید و درش رو ببندید تا پنیرها آب بشن. مواد رو با نان ساندویچی سرو کنید که فوق‌العاده است. نوش جان. دوستان عزیزم، ممنون میشم نظراتتون رو در مورد این آموزش بنویسید و یا اگه سوالی دارید داخل کامنت ها حتما بپرسید. ما به تمام سوالات شما پاسخ میدیم. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.